دوباره دوستان عزیز، من ساسان توسلی هستم و این جلسه 12 درسای کوتاه هفتگی من هست برای سایت مای کلیسا، تو سری درسایی که اسمشو گذاشتیم از آسیب ها تا پیروزی ها، و دارم از کتابی استفاده می کنم که تیتر کتابش هست From Weakness to Strength، از ضعف تا قوت، و داریم درباره چالش ها، وسوسه ها، خطر ها، شکست ها که یک رهبر مسیحی میتونه تو زندگی باش روبرو بشه و چطوری از این خطرها و چالش‌ها و وسوسه‌ها ما باید درس‌های یاد بگیریم که کمک کنه برای رشد شخصیت ما، رشد روحانی ما. درباره وسوسه‌ها و خطرهای مختلفی صحبت کردیم. هفته پیش وارد فصل 5 این کتاب شدم، فصلی که تیترش هست Insecurity، که به فارسی ترجمه کردیم عدم امنیت، عدم رضایت، عدم اعتماد به نفس. وقتی که دائم چشممون به دیگرانه که ما رو تایید کنن، به ما ارزش بدن، ما رو ببینن، از ما قدردانی کنن، و چقدر از زندگیمون بر اساس این به و چه شنیدن دیگرانه، و اگر اون رو نداشته باشیم دائم به خودمون داریم شک میکنیم، احساس امنیت در درون خودمون نداریم، احساس میکنیم که بی ارزشیم، احساس میکنیم که اگر مردم بدونن که چقدر من ضعف دارم منو رد میکنن، منو طرد میکنن، منو تحویل نمیگیرن، مقام و جایگاهمو از دست میدن. پس این دلشوره هایی که داریم، این کلنجار هایی که همه انسان ها با خودشون میرن، این درگیری هایی که دائم چشمون به تایید دیگرانه، این مبحث این فصل هست. نقل قول‌های از افراد خیلی مشهور نویسنده می‌کنه که دیگه نمی‌خوام اون حرفا رو تکرار کنم، که اکثر ما انسان‌ها با این موضوع درگیریم. حالا می‌خوایم صحبت رو جلو ببریم. نویسنده وارد شخصیت کتاب مقدس میشه، شخصیت مشهور در عهد عتیق که همتون باش آشنایی دارید، و اون شخصیت یعقوب هست. داستان یعقوب در عهد عتیق، داستان کسی که تو زندگیش پر از کلک و حقبازیه، مرد خداست، خدا بهش برکت میده، خدا ازش یک مرد بزرگی میسازه، ولی در زندگی خودش داره کلنجار میره با هویتش، با ارزشش. چرا؟ چون پدرش اسحاق برکتش و تاییدش روی فرزند اولش عیسو بود، و یعقوب دائم این عدم احساس امنیت، عدم نداشتن ارزش رو تو زندگیش میدونست. اصلا پدرش اسمشو گذاشته بود یعقوب، یعنی دروغگو، کلک، حقباز. ببینید که همین اسم چقدر هویت یعقوب رو شکل داده، چقدر احساس بیارزشی میکنه که پدرم منو طرد کرد. اون فرزند اول، فرزند محبوبه، مورد تاییده، برکت رو داره و منو کسی نمیبینه. یعقوب دست به کلک و حقبازی میزنه تا برکت رو از اسحاق بگیره، برکتی که اسحاق باید به فرزند اولش عیسو بده، یعقوب اون رو با کلک و چاخان میگیره و بعد تو زندگیش ادامه میده، ولی به جایی میرسه که بالاخره با خدا روبرو میشه، با خدا به قول معروف دست به یخه میشه، کشتی میگیره. تو فصل 32 پیدایش میبینیم که یک حضوره، یک تجلی از خدا، فرشته خدا، نماینده خدا، یک شخصیت مرموز و پر از راز، ولی با یعقوب از شب تا صبح دارن کشتی میگیرن و یعقوب بهش میچسبه و میگه تا به من برکت ندی من تو رو ول نمی کنم، و اون شخص به یعقوب اسم جدید میده، برکت میده. و نویسنده خیلی موضوع رو زیبا مطرح میکنه که همه ما تو زندگیمون عزیزان، به خصوص خادمین و رهبران مسیحی، باید به خدا بچسبیم، باید ببینیم تایید خدا رو، برکت خدا رو. هویت و ارزش ما بر اساس اینه که خدا به من و تو میگه تو فرزند محبوب من هستی، خداست که به من و تو میگه تو طرد شده نیستی، خداست که به من و تو اسم جدید میده، هویت جدید میده، برکت جدید میده، ما رو در مسیح به عنوان فرزندان محبوب خودش میبینه، خدا ما رو میبینه، خدا از ما لذت میبره، خدا از ما خوشنوده، همونطوری که به مسیح گفت من از تو خوشنودم، تو فرزند محبوب من هستی. در مسیح ما یک همچین رابطه رو با خدای پدر داریم. چشممون به جای این باشه که کی منو تحویل گرفت، کی به من سلام کرد، کی منو تایید کرد، کی منو دید، کی به من میدون داد، به جای این که دائم درگیر این مسائل باشیم و خودمونو هی محکوم کنیم، خودمونو کوچیک ببینیم، خودمونو کم ببینیم،
یک رهبر مسیحی باید بدونه که ارزشش، هویتش بر اساس رابطه با خداست، که فرزند محبوب خداست. میدونم که این حرفا رو شاید خودتون بارها شنیدید و بارها موعظه کردید و تعلیم دادید، ولی هنوز میبینم که چقدر از ما خادمین درگیریم که کی داره ما رو تحویل میگیره، کجا داریم دعوت میشیم، با کی رفت و آمد داریم، کی به ما میدون میده، کی ما رو میبینه و به ما توجه میکنه. و این درگیری هنوز میبینم که چقدر باعث ناراحتی ها و دلخوری داره میشه. عیسی مسیح هممون رو دعوت میکنه که به طرف این بلوغ و رشد روحانی بریم. عزیزان، نویسنده میگه که در قلب هر بچه‌ای، در قلب هر آدم بالغی، در قلب هر رهبر مسیحی و با نفوذ این آرزو هست که دیگران اونو ببینن، دیگران اون رو تمجید کنن، این آرزو که ما رو بشناسن و ما رو محبت کنن، ما رو ببینن و ما رو طرد نکنن، ما رو تایید بکنن و ما رو محبوب خودشون بدونن. این یک آرزوی انسانه، چیز بدی هم نیست. همین آرزویه که باعث خیلی دوستی ها میشه. ولی صحبت اینه که این آرزو در آخر این خلأ قلب تا اون محبت خدا ما رو پر نکنه، این خلأ همیشه باقی میمونه. مشهورترین بازیکن هالیوود، مشهورترین خواننده، مشهورترین نویسنده، مشهورترین کشیش، اگر فکر کنید که به به و تمجید دیگران، مقامتون، رفت و آمدهاتون، با کیا بلند میشید و میشینید، با کیا دوستید، با کیا عکس سلفی انداختید، اگر فکر بکنیم که اینا ما رو رضایت میده، اینا به ما اعتماد میده، اینا به ما ارزش میده، باور کنید که قلبمون همیشه خالی خواهد بود و همیشه کلافه ایم و عصبانی ایم با کسی که ما رو نقد میکنه، قهر میکنیم، با کسی که ما رو تحویل نمیگیره، دوستیمون رو ازش از بین میبریم، به خاطر اینکه دائم میخوایم این خلأ رو با این محبت‌های انسانی پر کنیم. محبت‌های انسانی جایگاه خودشون داره، ولی اون کسی اعتماد به نفس داره، عزت نفس داره، جایگاه خودش رو میدونه که در اون ریشه دوونده، در اون محبت در رابطه با خدای پدر. نقل قول قشنگی میکنه نویسنده از یوجین پیترسون که یک نویسنده مشهور مسیحی، کشیش و مترجم کتاب مقدس، و سالها پیش بانو که یکی از مشهورترین خواننده های جهان است، کتاب های یوجین پیترسون رو خونده بود، گفت من میخوام با تو ملاقات کنم، یه مقدار با تو درباره مزامیر صحبت کنم. و یوجین پیترسون دعوت بانو رو رد کرده بود، گفته بود من سرم شلوغه، دارم کتاب اشعیای نبی رو ترجمه میکنم. بعد ولی آخر بالاخره بانو باش وقت میذاره. بعد یه مصاحبه کننده از یوجین پیترسون میپرسه که تو درخواست بانو رو رد کردی؟ بانو یکی از مشهورترین خواننده های جهان. یوجین پیترسون گفت من داشتم روی یکی از بانفوذترین نویسنده های جهان، اشعیای نبی، روی ترجمه این کتاب به انگلیسی کار میکردم، وقت برای بانو نداشتم. و بعد وقتی هم که دوتایی با هم میشینن، یوجین پیترسون هول نمیشه، نویسنده میگه که وای، یه آدم مشهور اومده جلوی من نشسته، با اون مثل یک انسان، مثل یک برادر در ایمان برخورد میکنه، باش گفتگو میکنه، محبتش میکنه، احترامش میذاره، ولی خودشو گم نمیکنه که وای، یک آدم مشهور جلوی من نشسته. وقتی که حالا اینجا یه اشاره هم میکنه که یوجین پیترسون سلفی نمیگیره که بگه من و بانو همینطوری با هم دیگه رفیق من، حالا بنده مخالف سلفی گرفتن نیستم با افرادی که دوستشون داری، سوء تفاهم نشه، ولی اگر دائم میخواییم ارزشمون رو از دوستی ها با دیگران و رفت و آمد ها و سلفی گرفتن با دیگران فکر کنیم که این به ما ارزش میده، این حرکت آخرش قلب های ما رو خالی میذاره. ولی وقتی که عمق داری در رابطه با عشق به خدا، به تو میشناسی هویتت رو، میتونی با افراد چه مشهور باشن چه نباشن، چه با نفوذ باشن چه نباشن، چه تو رو دوست داشته باشن چه تو رو انتقاد بکنن و زیاد تو رو تحویل نگیرن، تو میتونی رابطه بسیار محترمانه پر از محبت با همه داشته باشی، چون بنیاد زندگیت تجربه محبت پدر در زندگی تو هستش. مرقس 1:11 نقل قولی که از صدایی که از آسمان میاد، تو پسر محبوب من هستی و من از تو خوشنودم. این صدایی که مسیح در اول خدمتش میشنوه
از آسمان این صدایی که من و تو هر روز باید بشنویم، از خدای پدر، که ما فرزندان محبوب خدا هستیم. ما کسی هستیم، کسی داره ما رو میبینه و به من و تو یک اسم جدید، ارزش و جایگاه جدید داده و اون صداست که ارزش زندگی ماست. اون صداست که ما رو دعوت میکنه، قلبمون پرشه از محبت و هویت اون. نقل قول از کتاب مقدس و نقل قول حکیمانه، کسی که از خدا میترسه از انسانهای دیگه نمیترسه. وقتی محور زندگیت رابطه با خداست، هول نمیشی از افراد دیگه، چطور رو بپذیرن چطور رو نپذیرن. وقتی زندگیت بر اساس محبت خداست، هول نمیشی کسی به تو محبت زیادی کنه یا کم کنه. در رابطه با خدا تو داری در انسانیت، در خدمت رشد میکنی. این صحبتایی که میگم شاید هیچ تازگی برای هیچ کدوم نداشته باشی، ولی دعوت من اینه که بیایم توی این هفته مرور کنیم چه جاهایی تو زندگیمون در رابطه با دیگران بر اساس این انگیزه است که میخواییم تاییدشون رو بگیریم و میترسیم که باشون در راستی برخورد کنیم، چون اگر قلبمون رو بهشون باز کنیم ما رو رد میکنن، دوستیمون رو از دست میدیم، جایگاهمون به خطر میفته. آیا واقعا در راستی داریم با دیگران ارتباط برقرار میکنیم به خاطر خودشون یا به خاطر این تایید گرفتن یا ترس از طرد شدن؟ بیاییم در راستی و فیض و محبت با هم دیگه در این هفته رشد کنیم. تا هفته آینده، خدا نگهدار.